بلو بانک تو سرنوشت من عوض کرد. من میخوام از خاورمیانه گم شم بیرون. الان من باید چی کار کنم؟ لب مرز برم میگیرنم. از کشور نمیتونم خارج بشم، تو کشورم نمیتونم بمونم. یه سری ایرانی همیشه در صحنه بودن که 3 برابر اون قیمت رو میگرفتن. 2 بار ویزای من توی عمان ریجکت شد. اصلا تا حالا ایرانی ندیدم که از ویزای عمان ریجکت بشه. هیچ چیزی طبق برنامه پیش نمیره. آشناترین واژه است برای ما ایرانی‌ها. دیگه اقامت واسه ایرانی‌ها در نمیاد. مشکل ما با مردم ایران نیست، مشکل ما با دولت ایران. توی این 4 ماه ثابت کرد که هیچ فرقی بین مردم ایران و دولت ایران قائل نیست. هیچ فرقی. ولی خب دبی if you know you know همه پولاتو میتونه بخوره اگه پول بر نیارین. و من بودم و $800 باقی مونده از کل پولامو تصمیم که باید بگیرم. هم خانواده‌ام هم دوستام همه اینطوری بودن که نیا و من عاشق ساختن تو ایران بودم. فکر کردم که باید بسازیم تا آخرین لحظه‌ای که میشه. و خبر این بود که جل پاسپورت تو سفارت دبی تموم شد. شاداوت تو بچه‌هایی که دستگاه برای خریدن. مرسی ازتون. اینطوری شد که من تصمیم گرفتم بیام بالی.